خب دوستای عزیز که پیج میوتد آفریقا یا آفریقای خاموش رو بازدید میکنید، امروز آوردمتون آبشار ویکتوریا، یکی از زیباترین آبشارهای جهان و یکی از جاهایی که هر کسی قبل از فوتش باید حتما اون رو از نزدیک ببینه. قابل توجه عزیزان که این آبشار دو سمت داره، یک سمتش در زیمبابوه و یک سمتش در زامبیا هست. سمتی که امروز ما با هم مشاهده میکنیم سمت آبشار در قسمت زیمبابوه هست. زیمبابوه کشوری است بسیار زیبا و سرسبز با مردمانی بسیار عالی و خونگرم، مردمانی که هر اتفاقی برای من توی سفرهام افتاده به من کمک کردن و همیار و همراه من بودن. همینجا جا داره که از همشون بابت این مهمان نوازیشون تشکر هم بکنم. خب آبشار ویکتوریا آبشاری است طبیعی در جنوب قاره آفریقا که به روی رودخانه زامبزی و به روی خط مرزی زامبیا و زیمبابوه قرار گرفت، در حالی که این آبشار نه بلندترین و نه عریض‌ترین آبشار جهان است. آبشار ویکتوریا بر اساس عرض مجموع آن به 1708 متر و ارتفاع 108 متر به عنوان بزرگترین صفحه آب در حال سقوط در جهان شناخته می شود. ارتفاع آبشار ویکتوریا تقریباً 2 برابر آبشار نیاگارا در آمریکای شمالی و 2 برابر عرض آن هم. همینطور که دارید از این موزیک زیبا که در پس زمینه پخش میشه که با ساز گیتار و خودم اون رو نواختم لذت میبرید و با این تصویر رابطه برقرار میکنید، با این تصویر زیبای آبشار ویکتوریا، میخوام در مورد ریشه نام ویکتوریا و اینکه این آبشار در واقع چطوری کشف شد و چه نامی داشت براتون توضیح بدم. حتما در ادامه با من همراه باشید. یه مورد دیگه هم این که برای دوستانی که بار اول هست که این پیج میوتد آفریقا رو فالو میکنن، عرض بکنم که فراموش نکنید که این ویدیو رو لایک و سابسکرایب کنید و با دوستانتون هم به اشتراک بذارید. من و همسرم سارا، در واقع سارا این آفریقا، برنامه سفر به اطراف آفریقا رو داریم و از سفرهای خودمون فیلم تهیه میکنیم و برای شما به اشتراک میگذاریم. امیدوارم که از این سفرها لذت ببرید و فراموش نکنید که لایک و سابسکرایب کنید و این کانال رو به دوستانتون هم معرفی بکنید. و اما در ادامه برمیگردیم به ریشه و نام ویکتوریا فالز. فردی به اسم دیوید لیوینگستون که کاشف مشهور اسکاتلندی بوده و در واقع این فرد یکی از مبلغان مسیحیت بوده که با حرکتش از سراسر قاره آفریقا سعی کرد که دیانت مسیح رو در سراسر این قاره گسترش بده، یعنی دیانت حضرت مسیح رو، و این یکی از جاهایی بود که این فرد در مسیرش در گذر از آفریقا کشف کرد و به افتخار ملکه ویکتوریا این آبشار رو هم آبشار ویکتوریا رو. اما بومیان محل اینجا رو و این منطقه رو نام دیگه‌ای براش دارن به اسم موسا اواتونیا که در واقع به معنی مه خروشان هست یا مه خروشان هست و در میراث فرهنگی یونسکو، میراث جهانی یونسکو هم از هر دو این نام‌ها استفاده میشه. اسم‌های دیگه‌ای هم داره مثل سونگو یا چونگو که لیوینگستون به اونها اشاره کرده که به معنای مکان رنگین کمان است که در نتیجه پخش شدن آب در هوا به وجود میاد. امروز که من این ویدیو رو برای شما فیلم برداری کردم، هوا ابری بود و باران هم میبارید. بسیار فضای رمانتیکه برای دوستانی که باران و مه و پاشیدن آب رو روی صورتشون دوست داشته باشن.
ولی خب متاسفانه وقتی هوا به این صورت باشه و آفتابی وجود نداشته باشه، اون رنگین کمان هایی که در اثر پخش شدن آب در هوا وجود میاد وجود نداره و یک مقداری از زیبایی این کار رو کاهش میده اینه. ولی خب در کل خود اون بارانی که از هر جهت میاد و شما رو خیس میکنه در واقع جبران اون کمبود رو امروز میکنه و شما میتونید ببینید به چه زیبایی حتی اصلا داخل این دره مشخص نیست همونجور که نگاه میکنید. پارکی در نزدیکی آبشار در زامبیا وجود داره که اسمش همونطور گفتم موسا اواتونیا نامیده میشه، در حالی که در ساحل زیمبابوه هم پارک و آبشار رو ویکتوریا. ما امروز در قسمت پارک ویکتوریا هستیم، ولی اگر وارد زامبیا بشید اونجا اسمش هست موسا اواتونیا. حالا که تا اینجا این توضیحات رو دادم و اسم دیوید لیوینگستون رو براتون آوردم و یه توضیح مختصر در موردش دادم، یه براکت میخوام باز بکنم و داخلش بهتون بگم که در واقع دیوید لیوینگستون یک پزشک اسکاتلندی بوده که متولد سال 1813 بوده و این فرد کاشف اکثر مناطق مرکزی و جنوبی قاره آفریقا هست. این فرد در سالهای 1841 تا 1873 میلادی جهت ترویج مسیحیت و جلوگیری از بردهداری چندین بار به آفریقا سفر کرد. از این جهت بیشتر جاهایی که در آفریقا میرید رو میبینید به اسم این فرد نامگذاری کردن، چون خود این فرد فردی بوده که این مکانها رو به دنیا معرفی کرد. خب دوستان عزیز، همینطور که توی ویدیو مشاهده کردید روی نقاطی از تصویر من یه مکس کوچیکی میکنم که شما بتونید بخونید در واقع اسم پوینت‌های مختلف یا ویو پوینت‌ها یا منظره‌های مختلف رو نوشته که هر منظره‌ای با یک اسم شناخته میشه. یکی از زیبایی‌های این آبشار این هست که تونستن برای اون 17 ویو پوینت یا منظره خاص ایجاد بکنن که دوستانی که دارن در این مسیر و در این پارک قدم میزنن در هر منطقه‌ای بتونن وایسن استراحتی بکنن و عکس زیبایی از خودشون با منظره و بک‌گراند این آبشار فوق‌العاده زیبا بگیرن. و همونطور هم که در تصویر میبینید تعداد زیادی از توریست ها هستن که به این منطقه میان تا این آبشار زیبا رو ببینن، چرا که همونطور گفتن یکی از زیباترین نقاطی هست که شما باید قبل از پایان عمرتون اونجا رو دیده باشید. خب این نمای زیبای آبشار ویکتوریا رو همونجور که مشاهده میکنید، مجموع آبشارهای ویکتوریا رو لذت میبرید داره به تصویر میکشه و این هم قسمت در واقع پوینت آخری هست که شما آبشار رو میتونید به همون زیبایی ببینید، جایی که دیگه به بنبست میخوره و مسیر آبشار از اونجا تغییر میکنه. خب دوستان، من اینجا تصمیم گرفتم که یه مقداری سکوت بکنم تا شما از این منظره لذت ببرید، از این فضای زیبا، و بعد از اون ادامه داستان و آخرین ویو پوینت، آخرین منظره‌ای که شما در این پارک میبینید رو توضیح بدم. خب مطمئنم که از دیدن این تصاویر زیبا لذت بردید و هیجان زده شدید. اینجا ما پلی رو داریم که معروف هست به اسم ویکتوریا فال
بریج یا در واقع زامبزی بریج. این پلی هست که اگر خاطرتون باشه من قبلا به عنوان اولین ایرانی در سال 2015 فکر میکنم از روی این پل به پایین پریدم. ویدیوی بانجی جامپینگ این داستان رو هم اینجا براتون لینک میکنم اگر دوست داشتید ببینید. خب وقتی به انتهای این مسیر رسیدید دوباره باید از همین مسیر برگردید و این مناطق رو ببینید. البته دو مسیر داره برگشت، راه برگشت. یک مسیر مجدد همین مسیری هست که از کنار این آبشار زیبا میاد و یک مسیری هست که از داخل پارک و اون جنگل‌های زیبا با درخت‌های زیبا و میمون‌هایی که روی این درخت‌ها هستن وجود دارن. خب میتونید هر کدوم از این مسیر رو انتخاب بکنید که من اینجا همون مسیری رو انتخاب کردم که کنار آبشار ویکتوریا هست، به این علت که هوا خیلی عالی بود. ولی همونطور که میبینید بارون شدید گرفت و همه تجهیزات ما رو خیس کرد. این هست که دیگه بیش از این نتونستم فیلم بگیرم و اینجا بود که دیگه تصمیم گرفتم دوربین رو خاموش کنم. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. به امید ویدیوهای بعدی. خدا نگهدار. بچه‌ها بیاید اینجا خیلی آبه.